آغوش گرم و واکن کام دلم دوا کن آغوش گرم و واکن کام دلم دوا کن جان ببخش ما را رسم وفا بجا کن جان ببخش ما را رسم وفا بجا کن ما بندگان خواید دل بستگان ماید ما بندگان خواید دل بستگان ماید نیم نظر بفرما دف تو صد بلا کن نیم نظر بفرما دف تو صد بلا کن نیم نظر بفرما دف تو صد بلا کن آغوش گرم و واکن زخم دلم دوا کن آغوش گرم و واکن کام دلم دوا کن آغوش گرم و واکن کام دلم دوا کن. سلام دوستای عزیز، سارا هستم و شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوارم از هر جایی که هستین جور خوب و صحت سلامت باشین و از شما بسیار سپاسگزاری میکنم برای اینکه ویدیو را برای دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش آهنگ زیبا از مسعود امید می باشه که به انتخاب یکی از دوستای ما این ویدیو آماده میشه. دوستای عزیز، ما در شروع ویدیو میخوایم از تمام شما عزیزان سپاسگزاری کنم به خاطر لایکتان، به خاطر اینکه ویدیوها رو میبینین، کامنت میگذارین. کامنت های زیبای شما بسیار انرژی مثبت برای من میتن دوستای عزیز و مرا تشویق میکنن به اینکه من زیادتر و بهتر در خدمت شما عزیزان باشم. تشکری بسیار خاص دارم از دوستای ما که ممبرشیپ از این کانال خریدن و درس‌های آنلاین ما را تعقیب میکنن. اینا با این ممبرشیپی که خریدن کانال هم چنان ساپورت میکنن برای اینکه کانال بتونه که دوامدار و برای همیشه در خدمت شما عزیزان باقی بمانه. دوستای عزیز، اگر شما هم میخواین درس‌های آنلاین ما اشتراک بکنین، در روزهای یک شنبه از ساعت 4 دیگر تا 5 به وقت اروپای غربی درس‌های آنلاین ما ادامه داره. شما میتونین که با ما به تماس شوین و یعنی عضو ممبرشیپ ما شوین، سطح 3 میشه بخرین و میتونین که در درس ها اشتراک بکنین. میریم دوستای عزیز یک جای ای آهنگ زیبا را شروع میکنیم. دوستای عزیز، این آهنگ زیبا در تات بلاول جو شد دوستای عزیز، یا امو سی میجر سکیلی که ما در درس روز اول ما دیدیم. اگر ما سی بخونم سی میجر سکیل میشه. ما اینو میخوایم که سی بخونم، تات بلاول است و اول میخوایم که نشان بدم که تات یا مسکیل چی رقم شکل داره. ساری کما پا دانی سا سانی دا پاما گری سا، یعنی تمام نوت‌های شد هستند دوستای عزیز. در این آهنگ، در خود آهنگ وقتی که آدم میخوانه هیچ نوت بدون اسکیل استفاده نشده، اما در وقتی که ملودی نواخته میشه دو نوت بدون از اسکیل نواخته شده که ما چند لحظه بعد اینو میبینیم دوستای عزیز. آهنگ از اینمی سی میجر کورد شروع میشه و آهنگ از پا شروع میشه. آغوش گرم و واکن کام دلم دوا کن. ما دیگه قسمتش نشان نمیتونم برای یک تکرار میشه از میاستایی و یعنی ملودیست که تکرار میشه و رو میخوایم که کم کم بگویم برش از اینکه ویدیو هم کوتاه شوه و برای شما هم ساده تر شوه یاد گرفتنش. آغوش گرم و واکن زخم دلم دوا کن. وقتی که ما از ده میم به سر نی، از تمام نوت ها ما سرشان میلخشیم تا کمی تیم خوده و در اینجا میاییم، یعنی جدا جدا نمیکنیم. یک مند بسیار زیباست که ما ایره باید بسیار خوب متوجه باشیم. آغوش گرم و واکن کام دلم دوا کن.
یعنی از سر ده وقتی که بنی آمدیم بسیار مقبول از سر نوتا متر میلخشیم و بنی میاییم. آغوش گرم وا کن، زخم دلم دوا کن. میلودی از پش رو میشه اما این پای ما میایه معکوس میشه، این ده اینجا میایه و از اینجا شروع میشه. پس اگر پس اگر شما دیدین که دوی ری کومل و گا کومل اینجا استفاده شده. امرا یک انگشت انتره همچنان از این نمی کورد است، یعنی از سی میجر کورد است اما second inversion کورد است، پد در جایش مانده اما سو گای ما رفته در های اکتف اینطور و آهنگ از گش رو میشه از های اکتف. ما بندگان خویت، دل بستگان مایت. همراه یک انگشت ما بستگان خویت، دل بستگان مایت. باز آهنگ پس سرزینمی سی میجر کورد که رود کورد است در اینجا میایه، باز امو آستایش تکرار میشه. نیم نظر بفرما، دفع 200 بلا کن. دوستای عزیز تمام آهنگ اینمی بود. آهنگ بسیار زیباست. خدا کنه که من آهنگ خراب نکرده باشم. من بسیار کوشش خدا کردم. دوستای عزیز لطفا شما با بزرگواری خودتان کاستی های ویدیو رو ببخشین. ریتم از این آهنگ 6-8 تایم سیگنیچر است، یعنی که ما ایده میرین در دادره میدیوم تمرین میکنیم. دوستای عزیز با تمپوی 20 در اپلیکیشن دوست ما که ما بر شما همیشه معرفی کردیم. آغوش گرم وا کن، کام دلم دوا کن. آغوش گرم وا کن، کام دلم دوا کن. جان ببخش ما را، رسم وفا بجا کن. کام ببخش ما را، رسم وفا بجا کن. بستگان مایت، ما بندگان خویت، دل بستگان مایت. نیم نظر بفرما، دفع 200 بلا کن. نیم نظر بفرما، دفع 200 بلا کن. نیم نظر بفرما، دفع 200 بلا کن. آغوش گرم وا کن، کام دلم دوا کن. آغوش گرم وا کن، کام دلم دوا کن. جان ببخش ما را، رسم وفا